سلام به همه کوچولوهای پرتلاش من. امشب قراره با هم بریم سراغ یه قصه قشنگ و آموزنده از قصه های قدیمی و پرمعنای ایزوپ، افسانه نویس یونانی. قصه امشب درباره یه الاغ تنبله که یه روز تصمیم میگیره صاحبشو گول بزنه. اما خب بریم ببینیم آخر قصه چی میشه. اینجا دنیای شب قصه است و منم دیانا هستم. با یه حال قشنگ اومدم تا با هم بریم تو دل یه قصه آروم و شنیدنی. آماده ای؟ قصه الاغ و بار نمک. یکی بود یکی نبود. یه مرد نمک فروش بود که هر روز با الاغش بار نمک رو از شهر به بازار می برد تا بفروشه. الاغ قصه ما قهوه‌ای رنگ و خوشگل بود، اما یه مشکلی داشت. خیلی تنبل بود. هر وقت بار نمک رو روی دوشش میذاشتن غر میزد، پاهاشو میکشید، دلش نمیخواست راه بره. یه روز توی راه بازار الاغ و صاحبش از کنار یه رودخونه رد میشدن. یه پل کوچیک روی رودخونه بود و الاغ باید از روی پل رد میشد. ولی وقتی وسط پل رسید پاش لیز خورد و افتاد توی آب. نمک ها توی آب حل شدن و بار الاغ سبک و سبکتر شد. الاغ از توی آب بلند شد، تکونی به خودش داد و گفت وای چقدر راحت بی بار راه رفتن. اون روز با خوشحالی تا بازار رفت و اصلاً خسته نشد. روز بعد دوباره نمک فروش بار نمک زیادی رو روی دوش الاغ گذاشت و راه رفتن. اما این بار الاغ یه فکری توی سرش داشت. وقتی به پل رسیدن یک دفعه خودشو انداخت توی رودخونه. نمک ها حل شدن، بارش سبک شد و الاغ با لبخند از آب بیرون اومد. مرد نمک فروش تعجب کرد ولی چیزی نگفت. روز سوم شد و دوباره همین اتفاق تکرار شد. الاغ خودشو انداخت توی آب و بارش سبک شد و با خیال راحت به راهش ادامه داد. اما نمک فروش با خودش فکر کرد خب اگه الاغ بخواد این زرنگ بازی ها رو ادامه بده من باید یه کاری بکنم. فردا به جای نمک بار اسفنج رو روی دوش الاغ گذاشت. الاغ طبق معمول وسط پل خودشو انداخت توی آب. ولی این بار چی شد؟ اسفنجا همه آب رودخونه رو به خودشون کشیدن و بار الاغ به جای سبک شدن سنگین‌تر و سنگین‌تر شد. الاغ بیچاره هرچی زور زد نتونست از آب بیرون بیاد. فهمید که این بار با زرنگ بازی خودشو توی درد سر انداخته. بالاخره با زحمت زیاد و کمک مرد نمک فروش از آب بیرون اومد. خیلی خسته و خجالت زده. از اون روز به بعد دیگه سعی نکرد تنبلی کنه و فهمید بعضی کارها که اولش آسون به نظر میان آخرش ممکنه
خیلی سخت و ناراحت کننده تموم بشن. خب کوچولوهای پرتلاش من، ما از این قصه یاد گرفتیم که گاهی وقتا ممکنه بخوایم با گول زدن کار راحت تری برای خودمون درست کنیم. مثلا بگیم اگه این کارو نکنم کی قراره بفهمه؟ یا راه آسونترش هم هست. اما یادتون باشه بعضی کارها اگه از راه درست انجام نشن آخرش میتونن ما رو خسته تر و ناراحت تر بکنن و حتی شاید توی دردسر بندازن. کار درست ممکنه سخت‌تر باشه ولی دل آدم رو آروم میکنه، چون میدونه تلاش کرده، دروغ نگفته و کسی رو هم گول نزده. شبتون آروم، خواباتون شیرین. از طرف دیانا با یه حال قشنگ تا فردا شب.